شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا. اندیشه کن و شکر گوی. اندیشه ای آن نعمتی کن که خداوند به تو داده است و می‌بینی که این نعمت از بالا و پایان و چهار سویت تو را فراگیر و خیلی بیشمار است. خداوند می‌فرماید: به نام خداوند بخشنده و مهربان، و اگر نعمت خدا را بشمارید آن را احاطه کرده نمی‌توانید. صحتی در بدن، آرامی در وطن، خوراک و پوشاک و نوشاکی ها، آب و هوای پاک دنیای توست و تو ارزش این نعمت های خدا را نمی‌توانی که کاملا درک نمایی. صاحب دو چشم و زبان و دست و پای هستی. آیا این نعمت خدا نیست؟ آیا این معجزه نیست که با دو پایت راه می‌گردی؟ نفرانی هستند که راه گشته نمی‌توانند. پایهای ایشان با سبب بریده و یا بالکل فلج است. آیا حقیقت محض نیست که چون چشمانت را پوشیده خواب می‌کنی تن و بدنت آرامش می‌گیرد؟ اما آدمانی هستند که درد و الم از چشم ایشان خواب را ربوده است. شکمت از طعام با لذت سیر است. با نوشابه و لذیذترین نوشاکی ها تشنگی خیش را می شکنی، ولی نفرانی هستند که خوراک و آب ندارند بنوشند و از تشنگی می میرند. اندیشه کن که گوشهایت ناشنوا نیستند. اندیشه کن که چشمهایت نابینا نیستند. اندیشه کن که زبانت گنگلال نیست. پوستی بدنت از بیماری های حذر کننده دور است. عقلی رسای تو را خداوند از دیوانگی نگاه داشته است. آیا این همه نعمت خداوند نیست؟ آیا می خواهی که چشمهای بینایت را با اندازه کوه احد به طلا بفروشی؟ آیا راضی هستی که گوشهای شنوایت را با خانه و قصری با حشمت عوض نمایی و کرگردی؟ آیا می خواهی که دو دست و پایت را بریده در عوضش زر و طلا دهند و تو به پای و دست باشی؟ هرگیز نه، هرگیز این را نمی خواهی. البته تو در نعمت فراوان بودن می خواهی، لیکن لذت این عافیت و سلامتی را نمی دانی و شکر این نعمت ها را پاس نمی داری. حیاتی غمگین به سر می بری. در فکر هر چیزی نبوده و دست نارس غصه می خوری. به هر چیزی که دسترسی توست شکر نمی گویی. همیشه بیقرار هستی. به اندک ضرر مالی سر و کلابم گم می کنی. نمی دانی که سرت را به کدام دیوار بکوبی. حالان که خداوند کلید خوشبختی را به دست داده است، یعنی تن و جان سالم و خاطر جمع داری که بالاترین از خلطهای زر و کشک و قصرهای با حشمت است، پس باید اندیشه نمایی و شکر گویی. بار اندیشه کن که زنی زیبا و حلیم، فرزندان دوست رویک، خانه و در، جای کار خوب و دوستانی با وفا و وطنی تنج آسوده داری. پس این دنیا کاملا از تو است. عزیز من، غمگین مشو، جای غصه نیست. شكرا يا رب دايم مدى الأزمان أكرمني